آملیا الیزابت دایر یک قاتل زنجیره بریتانیایی بود که در دوران ویکتوریا در طول 30 سال نوزادانی را که تحت مراقبت خود به سرپرستی میپذیرفت را به قتل می‌رساند. آملیا دوره پرستاری گذرانده بود. در سال 1869 همسرش از دنیا میره و اون به پرورش نوزادان روی میاره و در ازاش پول دریافت میکرد. اون علاوه بر داشتن 2 فرزند خودش به طور قانونی از کودکان مراقبت میکرد. با این حال چه عمدی و چه غیر عمدی تعدادی از اونها تحت مراقبت اون جان باختن که منجر به محکومیت اون و 6 ماه کار سخت شد. بعد از اتمام محکومیتش مستقیما شروع به قتل کودکانی میکنه که به فرزند خوندگی پذیرفته بود. برخی از اونها رو خفه میکنه، اجسادشون رو از بین میبره و اون از نظر روانی ناپایدار بود. در طول زندگیش در چندین آسایشگاه روانی حتی بستری شد و یک بار از یک اقدام جدی برای خودکشی جان سالم به در برد. اما در نهایت اون رو در پی کشف جسد یک نوزاد در رودخانه در 4 آپریل 1896 دستگیر میکنن. در یکی از جنجالی ترین محاکمات دوره ویکتوریا، آملیا به جرم قتل نوزاد گناهکار شناخته شد و در 10 ژوئن 1896 به دار آویخته شد. در زمان مرگش تعداد انگشت شماری قتل به دایر نسبت داده شد، اما شکی نیست که اون مسئول مرگ‌های مشابه بسیار بیشتری هم بوده. گفته شده اون احتمالاً مسئول به مرگ بیش از 400 مورد بوده که اون رو به کاندیدای پرکارترین قاتل زنجیره زن تاریخ تبدیل میکنه. اما پرونده دایر منجر به برقراری قوانین بسیار سختگیرانه تری برای فرزندخواندگی شد. آملیا کوچکترین فرزند از 5 فرزند خانواده‌اش بود. اون خوندن و نوشتن را آموخت و علاقه زیادی هم به ادبیات شعر داشت. دوران کودکیش با بیماری روانی مادرش که ناشی از تیفوس بود گویا همراه بود و شاهد حملات خشونت آمیزی از سمت مادرش بود. خواهر بزرگترش در 6 سالگی درگذشت و یک خواهر کوچکترش هم در چند ماهگی از دنیا رفت. آملیا پس از مرگ مادرش مدتی رو با عمش زندگی میکرد و سپس به کارآموزی در یک خیاطی پرداخت. آملیا بعدها با مرد میان سال به نام جورج توماس که 59 سال داشت ازدواج کرد. هر دوی اونها در مورد سن خودشون دوست دارند ازدواج دروغ گفته بودن تا این اختلاف سنی رو کاهش بدن که بعدها در گزارش‌ها این خیلی باعث سردرگمی شده باشن، نمیدونستن سن دقیق آملیا چقدر است. سپس آملیا به عنوان یک پرستار آموزش دید و از خانه خودش برای فراهم کردن محل اقامت برای زنان جوانی که به طور نامشروع باردار شده بودند و پرورش نوزادان استفاده می‌کرد. آملیا در تبلیغات و جلسات خودش با مشتریان به اونها اطمینان میداد که یک فرد بسیار محترم و متأهل و خانه امن و دوست داشتنی برای کودکان فراهم خواهد کرد و سرانجام بعد از اون که پزشکی به تعداد مرگ کودکانی که برای تأیید تحت مراقبت دایر احضار شده بود به این ماجراها مشکوک میشه و در نهایت آملیا را دستگیر میکنن. با این حال به جای محکومیت به قتل یا قتل غیر عمد به 6 ماه کار اجباری محکوم میشه و این تجربه تقریبا اون از نظر روانی نابود کرد. به نظر میرسه که اون در اوایل دوران قتل‌ها شروع به سوء مصرف الکل و مواد مخدر هم کرده بود و این بی‌ثباتی روانی اون میتونست به سوء مصرف مواد مخدرش هم مربوط باشه. آملیا پس از آزادی بعد از تلاش‌های فراوان دوباره به پرورش نوزاد و قتل نوزادان برمیگرده، اما این بار جسد نوزادان رو دیگه تحویل نمیداد تا پزشکان متوجه ماجرا بشن و بهش مشکوک بشن. به خاطر همین اجساد رو به یک طریقی از بین میبرد. مرتبا به شهرهای مختلف نقل مکان میکرد تا از سوی زنها فرار بکنه. در ژانویه 1896
فردی به نام مارمون که پیش خدمت 25 ساله‌ای بود فرزندی نامشروع به دنیا میاره و به دنبال یه سفر موقت برای دخترش بود. مارمون قصد داشت به سر کار برگرده و در نهایت وقتی که از نظر مالی تونست فرزندش رو حمایت بکنه، فرزندش رو از پرستار پس بگیره. مارمون میخواست هزینه هفتگی و مقرون به صرفه‌ای برای مراقبت از دخترش بپردازه، اما آملیا که خود رو با نام دیگری معرفی کرده بود اصرار داشت که هزینه رو یک جا و از قبل پرداخت کنه و اون پس از تحویل گرفتن نوزاد به منزل دخترش میره و اون رو با نوار سفید خیاطی به قتل میرسونه. کمی بعد کودک دیگران هم به همین طریق به قتل میرسونه. هر دو نوزاد رو توی کیسه قرار میده و برای اینکه وزن کیسه بیشتر بشه آجرهایی رو به اون اضافه میکنه و بعد داخل رودخونه میندازه. پس از کشف اجساد پلیس محاسبه میکنه که تنها در چند ماه گذشته حداقل 20 کودک تحت مراقبت آملیا قرار گرفته که اون زمان آملیا خودش رو با نام جعلی خانم توماس جا میزد. گویا داماد خانم آملیا هم به عنوان شریک جرم متهم شد اون زمان که البته بعداً تبرئه شد. پلیس 6 جسد دیگه از نوزادان رو تو رودخونه پیدا کرد که هر نوزاد رو با نوار سفید خیاطی خفه کرده بود. همونطور که اون بعداً به پلیس گفت این نوار سفید به شما نشون میداد که اون نوزاد یکی از نوزادان تحت مراقبت من بود که من به قتل رسوندم.